أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ميم دو زبر من، ميم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن. واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون ون ون. فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن. ثا دو زبر ثن، ثا دو زیر ثن، ثا دو پیش ثن، ثن ثن ثن. زال دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، زن زن زن. ظا دو زبر ون، ظا دو زیر زن، ظا دو پیش غن، غن غن غن.